سلام علیکم، بفرمایید. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت. علیکم السلام. آیا همکاری؟ بفرمایید برادر عزیز، لطفاً صدای تلویزیون رو ببندید. خیلی ممنون. تشکر میکنم از برنامه خوبتون. در دقیقه اینها بنده الله نیستن، بنده مولاهایی که فقط بلدن عربده بکشن و تهمت بزنن و دروغ بگن و فقط کارشون همینه، به غیر با خدا و قرآن و پیامبر هیچ کاری ندارد. درست. تشکر از شما برادر عزیز. خیلی ممنون. تشکر از برنامه خوبتون. اینا از شاه اسماعیل درس گرفتن و مجتهدشون، عالمشون، مرجع تقلیدشون از شاه اسماعیل دیگه. و شاه اسماعیل هم دیگه معلوم بود. درست. اینا فقط ترس و واهمه اینا فقط از اهل سنت و نمیذارن یه دونه مسجد در محل و در روستاها، حتی در شهرها که 80% شده اهل سنت است، یه دونه مسجد درست کنن. درست. اینا ترس و واهمه‌شون فقط از حقیقت و از خدا هستن. دکان باز کردن و فقط برای خودشون دیگه مردم با صیغه ناموسشون بگیرن، با خون داراییشون رو بگیرن. این روزخانی ها رو راه انداختن که اینقدر به سرشون بزنن که عقلشون رو از دست اونا بگیرن. فقط به جز اینا هیچ هدفی نداره. تشکر از شما برادر عزیز. الله متعالفتون کنه. قربان خیلی ممنون. واقعا تشکر میکنم از برنامه شما. واقعا اینا واهمه دارن، از حتی اسم شما رو هم نمیتونم بگیرن، فقط میگن میم الف. الحمدلله. قربان شما خیلی ممنون. خدا کمک و پناهتون باشه. سلامت باشید. آمین. تشکر از شما برادر عزیز. خیلی ممنون. خدا نگهدار. خدا نگهدار. از تصویر ما واهمه دارن، از اسم ما هم میترسن. این فضل الله سبحانه و تعالی است. الحمدلله. ببینید وقتی که این آخوندا در رأس این مذهب باشن، عاقبت این مردم میشه این کلیپ رو ببینید. من از کسانی که بیماری قلبی دارن نمیتونن صحنه‌های دلخراش رو ببینن خواهش میکنم که نگاه نکنن به این صحنه. اینا جمع شدن، عده بیشعور احمق جمع شدن توی جایی، دارن با غم خودشون داغون میکنن. یعنی شما تصور بکنید این صحنه ها رو کفار ببینن، غیر مسلمان ها ببینن، چه تصوری از این دین برای اونها ایجاد میشه. امروز چرا در ایران جوان ها دارن از دین متنفر میشن؟ به خاطر همین افعال. اینا داره به نام دین این چیزا داره انجام میگیره. رسول الله صلی الله علیه و آله این کارو کرده بودن، علی این کارو کرده بود، ابوبکر و عمر و طلحه و زبیر و ام المؤمنین عایشه و امهات المؤمنین بقیه دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم، اهل بیتشون، امام حسن، امام حسین، امام سجاد، امام باقر، امام جعفر صادق، امام حسن عسکری، امام رضا، اینا این کارا رو کرده بودن که شما دارید انجام میدید. نگاه کنید به این تصویر. بعد یعنی دشمنان اسلام اومدن توحش، یعنی اینو دارن نسبت میدن به اسلام و به دین مبین اسلام و به شیعیان علی، در حالی که علی و شیعیان واقعی علی بیزارن از اینها و از این اعمالی که انجام میدن. ببینید اینا رو. واقعا آدم چی بگه به اینا؟ اینو ببینید.
شوف الظاهر شوف الطعينة شوف الظاهر يلا ما طلعت من يا وقت شما تصور بکنید کودک بیگناه، کودک معصوم رو اینجا آوردن پیش دو تا جلاد. اینه که به اصطلاح پدرشه، پیش جلادی آورده داره با چاقو میزنه به کله. یعنی تصور بکنید خرس، خوک، الاغ، میمون، یعنی حیوانات وحشی با فرزندانشون اینطوری برخورد میکنن، با کودکانشون اینطوری برخورد میکنن. یکی رو نگاه کنید. این زنجیرها تیغ داره، زنجیری که استفاده میکنن خلاف اون زنجیرهایی است که عموما در ایران استفاده میشه. این زنجیرها تیغ داره، با همون زنجیری که تیغ داره پشت کودکش میزنه. نگاه بکنید این تصویر رو. الله المستعان. این صحنه‌هایی است امثال این صحنه‌ها زیاد است، کلیپ‌های زیادی در این مورد دارم که واقعا حال آدم به هم میخوره از این وحشت و بربریتی که در این دین، در این مذهب باطل عبدالله ابن سبع یهودی این آخوندا درست کردن. حالا این یک جانب قضیه است. کلیپ صوتی که بینندگان ما فرستادن، این شما ببینید که این عزاداریه. مثلا روز 10 محرم توی یکی از حسینی‌ها این عزاداریه. گوش بکنید. به اینکه متاسفانه تصویرش نفرستادن، فقط صوتشو فرستادن. با تو اگه نبودم آقا بدون که من میمردم، با تو اگه نبودم آقا بدون که من میمردم، دستم و تو گرفتی آقا که من زمین نخوردم، دیوونه تو باشم عالم و بی خیالم، فقط تو هیئت تو به رقیت میبالم، آقا اینو بدون که به کربلا اسیرم. آقا بدون که به رقیت میبالم، این به دختر امام حسین داره مثلا تو عزاداری داره چیز میکنه. من از عقلای اینها میپرسم، اگر کسی بیاد تو کوچه و بازار تبلم برداره و 4 تا این مسائلی که استفاده میکنن تو این عزاداریشون داد بزنه آقای خامنه ای من به زن تو میبالم، چیکار میکنن باش؟ از برای خدا با ناموس ائمه دارن اینطوری، این نمیدونم این حسینیه است، این دیسکوتک است، این چی هست این که دارن یعنی مسخره کردن دین رو، مسخره کردن اهل بیت رو. گوش کنید که چی میخونه دین. یا تو حرم میمیرم یا تو حرم میترسم که یه روزی من کرب و بلا نبینم، میترسم که یه روزی من کرب و بلا نبینم، یا این که من حرم تو همش تو خواب ببینم، همش تو خواب ببینم. آقا دوست دارم حرم و عشق دوست دارم، عشق ما سینه زنا دو بانوی دمشق دوست دارم حرم. این نمونه ای است از این عزاداری ها. اینها از یک طرف اینطوری میزنن هم دیگر رو، حتی کودکاشون رو داغون میکنن، از طرف دیگه حسینی تبدیل شده به یک دیسکو، میگن و میرقصن و جدیدترین به اصطلاح آهنگ هایی که در
اروپا و آمریکا خواننده‌های ایرانی میخونن، همون لحنشو میدزدن، تو حسینی‌ها این مده‌های اینها شعرشو عوض میکنه یا بعضی همون اشعار رو میخونن، اما اونجا طرف برای کسی دیگه میخونه، اینا نسبتش میدن به رقیه و به زهرا و به حسین و که بیزارند از این اعمال ننگینی که اینها انجام میدن.